احذر احذر من أسباب الغفلة، احذر من أسباب الغفلة، فالموت يجيء بلا مهلة، فالموت يجيء بلا مهلة. دنياك تضيع ولا تدري، والجاهل يمضي في جهله. احذر احذر من أسباب الغفلة، وتغفل عن درب المولى، عن غايات الدين المثلى. حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة. يا من في الحيرة قد أمسى أيامك بحياتك تنسى. هل تلقى في بحرك مرسى، ويفوتك ميعاد الرحلة، ويفوتك ميعاد الرحلة. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حمد الله را که پروردگار جهانیان است. گواهی می دهم که نیست خدایی برحق غیر از الله و او نگهبان پرهیزگاران می باشد. گواهی می دهم که محمد بنده الله و رسول اوست، امام پیامبران و پیشوای رسولان. پروردگارا بر او صلوات و سلام و برکات بفرست. همچنین به خاندان پاک سریشت، صحابگانی که پیشوا و با برکتند، همسرانشان که مادران مؤمنانند. پروردگارا بر ما هم همراه ایشان با لطف و مهربانیت صلوات بفرست و تو مهربان ترین مهربانانی. اما بعد الله بر همه شمایان سلام بفرستد. برادران و خواهران گرامی، سعی و کوشش شما خوش باشد و در جنت منزل را اشغال نمایید. از الله جل و علا در این لحظه های با برکات که ما را با شمایان بر طاعتش جمع گردانید، میپرسم که ما را با پیشوای دعوتچیان، امام پیامبران در جنت و خانه آخرت جمع بنماید. عزیزان من، غفلت این بیماری عصر می باشد. علامت، سبب و علاج آن. این برنامه نوین که ریشه علمی، روش تربیوی و اسلوب تبلیغاتی را با هم جمع می نماید. این موضوع را امروز با طور عام برای امت عزیزم و به طرز خاص برای جوانان و فرزندان پیشکش می نمایم. در عصری که زیر متریالیسم، هوس و خواهشات و شبهه ها قرار گرفته ایم، که بسیاری از مردم در دریای غفلت و فراموشی از الله جل و علا غرق شده اند. گناه بالای گناه جمع گردیده، ترس از اللهی که داننده غیب هاست کم شده است. این موضوع را تقدیم کردنیم. سراول می خواهم بگویم من این موضوع را به شما نه از روی آن که من سزاوارتر از دیگرانم پیشنهاد می کنم، بلکه از روی حس مسئولیت بررسی نمودنیم و این را قاعده اصولی ریشه گذاری کرده معنی داد می کند که چون کسی آب نیابد با خاک تیمم می کند. عزیزان، غفلت ریشه تمام بلا و سبب همه بیماری ها. غفلت ریشه تمام بلا و سبب همه بیماری ها در دنیا و آخرت است. چه خیلی که فراموش کردن آبدهی زراعت را خشک می کند و گلها را پژمرده می گرداند، همچنین غفلت و فراموشی الله دل را بیمار می سازد و می میراند. با اجازت شما بار دیگر تکرار می کنم، چه خیلی که فراموش کردن آبدهی زراعت را خشک می کند و گلها را پژمرده می گرداند، همچنین غفلت
و فراموشی الله دل را بیمار می سازد و می میراند. بله، بزرگترین مانعی که از الله تعالی ما را می دارد این غفلت، غافل بودن از او تعالی است. بدان بنده روح خود را به سوی الله جل و علا با قلبش طی می کند، نه با بدنش. تقوا، خداترسی حقیقی این با قلب است، نه با بدنش. الله تعالی می گوید ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. در آیت دیگر لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. روز پیامبرمان صلی الله علیه و سلم به قفس سینه اشان اشاره نموده گفتند تقوا اینجاست، تقوا اینجاست، تقوا اینجاست. پس بزرگترین مانعی که از الله تعالی بنده را می دارد این غفلت است. غفلت این برنده آبروی دنیا و شرف آخرت است. غفلت کلید تمام بدی ها، دروازه فساد در همه کارها و بیکار کننده تمام ثواب هاست. غفلت، خطر غفلت بزرگ و بدیش جدی است. قلبها را بیمار می کند و حتی می میراند. پس شخص غافل نه از آیت قرآنی متأثر می شود و نه از معجزه های کونی. غافل نه از موعظه های پروردگاری به لرزه می آید و نه از پندهای پیامبری. پس اهل غفلت در هوس های خود غفلت زده و در دنیایشان غرق شدگانند. با دنیا مشغول و از آخرت روی گرداندند. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. این سخنان آن ذاتی که بندگان را آفریده است. پروردگار آنها را خوب می‌داند و از همه چیز باخبر است. لیک قلب مردم از غفلت به بیهودگی بند می باشد. آنها از الله تعالی غافل مانده اند. کدام مصیبت بزرگتر است؟ کدام فتنه خطرناکتر است؟ از آنی که بنده از پروردگارش در غفلت باشد. کدام مصیبت بزرگتر است؟ کدام فتنه خطرناکتر است؟ از آنی که بنده از مقصد آفرینش خود در این دنیا غافل باشد یا فراموش کند روزی را که در آن پیش پروردگارش می ایستد و از کم و بیش از کوچک و بزرگ پرسیده می شود. و نضع الموازین القسط لیوم القیامه فلا تظلم نفس شیئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. الله تعالی می فرماید فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. غفلت این ناکامی و مغلوبیت است. بیداری باشد پیروزی و غنیمت است. امتی که از برتری خود، از شأن و شرفش، از آبرویش، از وزنینی امانتی بردوشش بوده، از بزرگی رسالتش، از وظیفه‌اش در غفلت است، قدر ندارد. الله تعالی هیچ موافقت نمی کند به نفری که در غفلت باشد، گرچند دعوا و بهانه‌جویی کند هم. چون غفلت در احد دیده شد، مسلمانان به مغلوبیت دچار گشتند. آیا من به شما نگفتم غفلت این ناکامی و مغلوبیت است؟ بیداری باشد پیروزی و غنیمت است. انشاء الله در صحبت‌های آینده
мавзӯъямонро боз идома медиҳем. салавоту салом ва баракоти аллоҳ бар паёнбарамон Муҳаммад ва бар хонадону саҳобагонашон бод. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. احذر احذر من أسباب الغفلة. احذر من أسباب الغفلة، فالموت يجيء بلا مهلة. فالموت يجيء بلا مهلة. دنياك تضيع ولا تدري، والجاهل يمضي في جهله. احذر احذر من أسباب الغفلة. وتغفل عن درب المولى، عن غايات الدين المثلى. حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة. يا من في الحيرة قد أمسى أيامك بحياتك تنسى. هل تلقى في بحرك مرسى، ويفوتك ميعاد الرحلة، ويفوتك